میگم رفیق، تو زمونه‌ای که به علیرام نورایی به خاطر بازی کردن در قلاده‌های طلا و فیلم‌هایی که اقتدار و صلابت نظام مقدس جمهوری اسلامی رو نشون میده بهش میگن مزدور، و به پژمان بازرگی به خاطر نخوندن سرود ملی میگن بازیگر محبوب، تو علیرام نورایی باش، بذار مزدور خطابت کنم. اما خطابم به آقای پژمان بازرگیه، شما مزدور کی هستی؟ شما تو میدون کی داری بازی میکنی که حتی به خودت اجازه نمیدی و شرمت میاد که سرود ملیت رو به خاطر وطنت و میهنت بخونی؟ حساب کتابش با شماها، نظرش با شماها که مزدور کیه؟ علیرام نورایی است یا پژمان بازرگی هایی که با پول این نظام بزرگ شدن و احترام و عزت گرفتن و الان دارن چفلقک می‌زنن. بده به دست پژمان بازرگی های این نظام برسه. یا